Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. مایکل جوردن یه بار گفت نمیدونم که پرواز میکنم یا نه، اما بعضی وقتا موقعی که تو هوا هستم حس میکنم هرگز نیازی نیست که به زمین برگردم. ممکنه برای شما هم این اتفاق افتاده باشه که وقتی میپرید و حس میکنید برای چند لحظه زمان کند میشه. این چیزیه که میخوام امروز تو این ویدیو در موردش حرف بزنم، هنگ تایم یا زمان معلق بودن در هوا. ولی خب از اونجایی که کانال ما یه کانال ریاضیه، ما از همون زاویه خاص خودمون بهش نگاه میکنیم و برای فیزیکدانا نمودار هنگ تایم رو میکشیم. سلام، ازتون ممنونم که بین این همه ویدیوهای سرگرم کننده توی یوتیوب روی این ویدیو کلیک کردین. دیدن محتواهای علمی در کنار ویدیوهای اینترتینمنت میتونه باعث یه فرهنگ سازی خوب توی کامیونیتی فارسی بشه. پس خیلی خوب میشه که ما در کنار ویدیوهای سرگرم کننده، ویدیوهای علمی و آموزشی هم ببینیم. اگر این ویدیو رو دوست داشتین، حتما با دیگران به اشتراک بذارین. دیگه پرحرفی بس، بریم سراغ ویدیو. اول بریم سراغ نیوتن. به لطف ایزاک نیوتن ما میدونیم که هر چیزی که بالا میره در نهایت به پایین میاد. ولی بدون اگر بهترین پرش رو هم داشته باشی و از نظر خودت زمان زیادی برات طول کشیده باشه، زمان معلق بودن تو هوا یا همون هنگ تایمت فقط حدود یه ثانیه است. این موضوع شامل پادشاه پرواز مایکل جوردن هم میشه. اینجا میخوام با یه اصطلاحی توی بسکتبال آشنات کنم. توی بسکتبال به اون پرشی که توپ رو مستقیم از بالای حلقه وارد سبد میکنن میگن دانک یا دانک زدن. توجه کنید که دانک زدن با پریدن فرق داره، یعنی ترجمه دقیق فارسی دانک زدن پریدن نیست. توی دانک زدن یه معلق بودن هم وجود داره. معروفترین دانک مایکل جوردن طبق محاسبات فقط 92 صدم ثانیه طول کشیده. ولی مطمئن باش جوردن خودش فکر میکرده که او خیلی بیشتر از این حرفا تو هوا بوده. این کار جاذبه است و جاذبه باعث میشه که موندن تو هوا انقدر سخت بشه. جاذبه زمین همه اشیا رو با شتابی برابر 9.8 متر بر مجذور ثانیه به پایین میکشه. یعنی به محض اینکه شما میپرید جاذبه شما رو به پایین میکشه. حالا با استفاده از چیزی که در مورد جاذبه میدونیم میتونیم یه معادله نسبتاً ساده ازش داشته باشیم. در واقع ما توی این معادله میخوایم زمان معلق بودن در هوا رو مدل سازی کنیم. این معادله میگه که ارتفاع یک جسم در حال سقوط نسبت به سطح برابر ارتفاع اولیه جسم به علاوه سرعت اولیه اون ضرب در زمانی که در هوا بوده به علاوه نصف شتاب جاذبه ضرب در مربع زمان سپری شده در هواست. که این سوری می نویسیم H برابر H صفر که همون ارتفاع اولی است به اضافه V صفر که همون سرعت اولی است ضرب در T به اضافه 1/2 G ضرب در T به توان 2. توی این معادله معلومه دیگه H همون نقش محور Y ها رو داره و T محور X ها و این یه معادله درجه دومه و مسلمه به صورت یه سهمیه. حالا از همین معادله برای مدل سازی دانک زدن مایکل جوردن از خط پرتاب آزاد استفاده میکنی. فرض میکنی مایکل جوردن طبق معمول از ارتفاع 0 متری از زمین شروع میکنه و با سرعت اولیه عمودی 4.51 متر بر ثانیه میپره. پس تا اینجا اچ صفرمون برابر صفره و وی صفرمون هم برابر 4.51. همونطور که گفتیم از اونجایی که این معادله یک فرمول درجه دومه، پس رابطه بین ارتفاع و زمان سپری شده در هوا به صورت یک سهمیه. حالا به نظرتون رأس این سهمی در مورد دانک زدن مایکل جوردن چی رو به ما میگه؟ درسته، این به ما نشون میده که اون به حد اکثر ارتفاع خودش از زمین رسیده و ما میدونیم که این حد اکثر ارتفاع برابر 1.038 متر بوده. یعنی توی این رأس سهمی ما اچمون رو داریم، پس به راحتی میتونیم تیمونم به دست بیاریم. محل تقاطع منحنی با محور ایکس هم به ما نشون میده که چه زمانی از زمین جدا شده و چه زمانی به زمین فرود اومده که اختلاف این دوتا تی در واقع به ما زمان معلق بودن در هوا رو میده.
که این تی برای مایکل جوردن چیزی حدود 92 صدم ثانیه بوده. پس به نظر میرسه جاذبه زمین حتی به مایکل جوردن هم اجازه معلق بودن زیادی رو نمیده. اما اگر جوردن در جای غیر از سیاره ما بازی میکرد چی میشد؟ مثلا سیاره همسایه‌مون زهره یا ونوس. شتاب گرانشی در زهره برابر 8.87 متر بر مجذور ثانیه است که خیلی شبیه زمینه. اگر مایکل جوردن با همون نیرویی که روی زمین میپرید روی این سیاره هم بپره، میتونه بیشتر از 1 متر از زمین جدا بشه، یعنی چیزی حدود 1.15 متر. و زمان معلق بودنش فقط یک همین بیشتر از 1 ثانیه است، یعنی 1.02. یعنی شرایط مایکل جوردن توی سیاره خودمون زمین با سیاره زهره یا ونوس تفاوت زیادی نداره. اما این پرش توی سیارهی مثل مشتری با نیروی گرانشی معادل 24.92 متر بر مجذور ثانیه خیلی متفاوت میشه. اینجا مایکل جوردن حتی نمیتونه 0.5 متر بپره و چیزی حدود 36 صدم متر میپره و زمان معلق بودنش در هوا هم فقط 41 صدم ثانیه است. اما اگر روی ماه بپره چه اتفاقی میفته؟ این پرش روی ماه کاملا شگفت انگیزه. مایکل جوردن روی ماه میتونست از پشت خط نیمه زمین بازی بپره و تا ارتفاع بیشتر از 6 متر بالا بره، یعنی ارتفاعی حدود 6.28 متر، و زمان معلق بودنش در هوا بیش از 5.5 ثانیه است، یعنی 5.57 ثانیه. اینقدر این زمان طولانیه که هر کسی میتونه توی ماه باور کنه که اون واقعا میتونه پرواز کنه. سورس این ویدیو رو داخل دیسکریپشن قرار دادم و بعضی از انیمیشن هایی که استفاده کردم از ویدیوهای تد بوده. ممنون که تا آخر همراه من بودین. یادتون نره که برنده رو انتهای ویدیو اعلام کردم. Could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages. A vacant modern kingdom for the taking. Now that I've been put through, I never got anyone's help. I had to do it all myself. Slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.